تو وسط روزای من پیدا شدی، با همه رویاهای عجیب و غریب. یه دنیای تازه پر از رنگای نو، میگی با من میتونی بری بالا، برو. من بهت دیدی مکس یاد میدم، دنیا رو توی دستات میچینم. هرچی بخوای میسازیم با هم دیگه، فقط همراه شو، دنیا تو بگیر توی دستای تو. لحظه به لحظه ایده های تازه میریزی، دنیا رو بدون مرز به رویا میزنی. جلو برو وقتی که خلاقیت بیداره، یه دنیای حیرت آور توی انکاره. من بهت دیدی مکس یاد میدم، دنیا رو توی دستات میچینم. هرچی بخوای میسازیم با هم دیگه، فقط همراه شو، دنیا تو بگیر توی دستای تو. هیچ حد و مرزی برای تو نیست، تو یه هنرمندی، دنیا تو بی روح نزن. تو نگاه کن یه صفحه‌ای سفید جلوته، رویاهاتو بسازیم بدون توقف. ببین من بهت دیدی مکس یاد میدم، دنیا رو توی دستات میچینم. هرچی بخوای میسازیم با هم دیگه، فقط همراه شو، دنیا تو بگیر توی دستای تو. تو وسط روزای من پیدا شدی، با همه رویاهای عجیب و غریب. یه دنیای تازه پر از رنگای نو، میگی با من میتونی بری بالا، برو. من بهت دیدی مکس یاد میدم، دنیا رو توی دستات میشینم. هرچی بخوای میسازیم با هم دیگه، فقط همراه شو، دنیا تو بگیر توی دستای تو. لحظه به لحظه ایده های تازه میریزی، دنیا رو بدون مرز به رویا میزنی. جلو برو وقتی که خلاقیت بیداره، یه دنیای حیرت آور توی انکاره. من بهت دیدی مکس یاد میدم، دنیا رو توی دستات میچینم. هرچی بخوای میسازیم با هم دیگه، فقط همراه شو، دنیا تو بگیر توی دستای تو. لحظه به لحظه ایده های تازه میریزی، دنیا رو بدون مرز به رویا میزنی. جلو برو وقتی که خلاقیت بیداره، یه دنیای حیرت آور توی انکاره. هیچ حد و مرزی برای تو نیست، تو یه هنرمندی، دنیا تو بی روح نزن. تو نگاه کن یه صفحه سفید جلوته، رویاهاتو بسازی بدون توقف. ببین من بهت دیدی مکس یاد میدم، دنیا رو توی دستات میچینم. هرچی بخوای میسازیم با هم دیگه، فقط همراه شو، دنیا تو بگیر توی دستای تو.
به مهدی مکس یاد میدم، دنیا رو توی دستت میچینم، هرچی بخوای میسازیم با هم دیگه، فقط همراه شو، دنیا تو بگیر توی دستای تو.